اگر پول رو جراحی کنیم بخش بزرگی از مشکلات این بشر حل خواهد شد و ما انسان‌ها کمی به آسایش و آرامش و به اون زندگی با محبت و مهرآمیز بین خودمون خواهیم رسید و اون آرامشی که به دست خواهیم آورد واقعا غیر قابل پیش بینی. یعنی ما امروز شاید واقعا عمیقا نتونیم بگیم اون آرامش چقدر روح و روان ما رو خواهد نواخت، چون نبودیم هیچ وقت، مثل ماهی که هیچ وقت در خشکی نبوده نمیتونه تصور کنه، ولی بسیار بسیار فوق‌العاده خواهد بود اون زندگی برای ما. دوستان عزیز، یک نکته دیگه هم در همین زمینه عرض کنم خدمتتون. وقتی پول نباشه همه انسان‌ها به اندازه توانشون کار خواهند کرد و همه انسان‌ها به اندازه نیازشون برداشت خواهند کرد. این نکته بسیار مهمه. بنده توانم اینه که در روز 4 ساعت کار کنم، 4 ساعت کار میکنم. شخص دیگری توانش که 2 ساعت کار کنه، 1 ساعت کار کنه، یا شغل اونقدر سخته که 1 ساعت بیشتر نمیشه اون کار. اینا رو من توضیح دادم، فقط جهت یادآوری عرض می‌کنم. یک کسی توانش از 8 ساعت یا کمتر بیشتر کار بکنه. هر کسی به میزانی که توان داره و میتونه و دوست داره کار میکنه. یک، با این مسئله مشکل بیکاری حل خواهد شد. دیگه روی کره زمین، روی این سیاره، مشکلی به اسم بیکاری اصلا معنایی نخواهد داشت، چون امروز کار برای پول انجام میگیره، تولید برای پول انجام میگیره، شغل برای پول ساخته میشه و این محدوده. خیل و لشکر عظیم بیکاران در سراسر این سیاره کار ندارند و از بیکاری رنج میبرن، رنج بسیار بزرگ. خود و خانوادهشون گرسنند چون نمیتونن پولی به دست بیارن و کسی هم به اونها کمک نمیکنه آنچنان، جز انسانهایی که تک و توک به صورت انفرادی مهر و محبتی دارند و کمکی میکنند. دقت فرمایید. بیکاری حل خواهد، چیزی به اسم بیکاری نخواهد، همه به همه کار خواهند پرداخت. ما امروز 8 ساعت کار میکنیم، موظفیم 8 ساعت کار کنیم و بعد یه عده‌ای بیرون بیکار مونده اند. حتی خیلی مواقع ما به اضافه کاری روی میاریم، اکثر کارگران و کارمندان اضافه کار میکنن، یعنی بیشتر از 8 ساعت کار میکنند تا بتونن نان شبشون رو تهیه کنن، در حالی که در عین حال خیلی عظیم بیکاران پشت درهای کار مانده اند. چرا؟ این با کدوم عقل و منطق سازگاره که بنده نوعی 8 ساعت و بیشتر از 8 ساعت کار کنم و بعد یه عده بیکار بمونم؟ خب آقا بنده کمتر کار میکنم، اونا هم بیان کار بکنند، هیچ کسی بیکار نمونه. منطق پول اگه یه خورده بیشتر دقت کنیم بسیار منطق بی منطقی و غیر عقلایی است. دوستان من، ما انسانهایی رو به 8 ساعت و بیشتر کار روزانه وامی داریم و از اون طرفی عده رو گذاشتیم بیرون در کار، بیکار و بی پول و گرسنه مانده اند. چرا؟ آیا عاقلانه نیست؟ حالا عادلانش بماند، عاقلانه نیست که این انسان‌هایی که 8 ساعت بیشتر کار میکنن و پدرشون به قول خودمون در میاد و نابود میشن، روح و روان و جسمشون، خب اینها کمتر کار کنن به جاش اون انسان‌هایی که بیکارن بیان کار کنن؟ خب اینجا این پوله که اجازه نمیده، این پوله که در رو به روی همه خوشبختی و احساس خوشبختی، آرامش و انسانیت ما انسان ها میبنده. اگر پول نباشه لزومی نداره بنده 8 ساعت یا بیشتر کار کنم، به اندازه توانم کار میکنم. همه انسان ها میان به اندازه توان کار میکنن و هیچ کسی بیکار نمیمونه و هیچ کسی بدون نان نمیمونه. این از این. و هر کسی به اندازه نیازش برداشت میکنه. حالا شما میفرمایید نه یه عده امکان داره بیشتر نیاز دارن ذخیره کنن خیلی و ریخت و پاش کنن. نه، چرا باید ریخت و پاش کنن؟ چرا باید ذخیره کنن؟ ما امروز مواد غذایی رو ذخیره میکنیم. چرا؟ چون میترسیم از بیپولی، میترسیم. چون میترسیم اگر بیپول شدیم، چون میترسیم مثلا فلان جنس گرون شد
قیمتش رفت بالا و پول ما اجازه ندادیم بخریم، داشته باشیم 4 تا ذخیره. من البته انسان‌ها رو به خاطر این کارش هیچ وقت سرزنش نکردم و نمی‌کنم، برای اینکه ترس در وجود همه انسان‌ها هست، نباید خورده گرفت بهشون. در این تمدن هیچ کس مقصر نیست. میترسند انسان‌ها از بیپولی. تو ویدیوی قبلی گفتم اونهایی که انسان‌های نازنینی که مردند از گرسنگی، اون انسان‌ها، اون کودکان نازنینی که از گرسنگی مردند و میمیرند، امروز من و شمایی که اینجا نشستیم در همین زمان کودکان و انسان‌های نازنینی در 4 گوشه این سیاره مظلوم از گرسنگی دارن جون میدن. دوستان من، برای اینکه پول ندارن، نه اینکه غذا ندارن. در این نظام ظالمانه و غیر انسانی و ضد انسانیه که ما انسان‌ها مجبور میشیم ذخیره کنیم، ریخت و پاش کنیم، یه جایی قایم کنیم، احتکار کنیم، فلان. 4 تا خونه من داشته باشم. چرا؟ چون احساس کنم شاید در آینده نتونم و ذخیره کنم، چون پول و چون کار ذخیره میشه. منی که خودمو میگم 4 تا خونه میخرم، اضافه نگه میدارم و اجاره میدم، خاطر پول اجاره میدم. چرا میخرم؟ میگم شاید یک روزی بفروشم، پولشو بدم به یک کاری زخمی بزنم. اینا همه از ترس آینده، از ترس بودنمونه که بودنمون از دست بدیم، بمیریم از گرسنگی، از بیپولی، از بدون اینکه مواد غذایی و نیازمندی های ما به ما برسه. وقتی پول نباشه، وقتی همه انسان ها به هم کمک بکنند، هیچ ترسی وجود نخواهد داشت. دوستان من، اون ترس های مزمنی که در دل ما لانه کرده و روح و روان ما رو آزار میده و انواع اقسام بیماری های روحی و روانی و قلبی و مغزی و سکته و این حرفا رو عامل میشه، همینها از زندگی ما رخت بر خواهد بست. دقت میفرمایید؟ کسی نیازی نخواهد داشت چیز اضافه، خونه اضافه. ببینید وقتی پول نباشه، من یک خونه خواهم داشت، توش زندگی خواهم کرد، نیاز ندارم 2 تا خونه دیگه داشته باشم. چی کار میخوام بکنم؟ چون اون به درد من نمیخوره، نمیتونم بفروشم، نمیتونم ازش استفاده دیگه بکنم، مگر اینکه ببخشم به یک انسانی که ازش لذت ببرم و همین کارو میکنم و نیازی نیست من اضافه داشته باشم. ماشین اضافه برای چی باید داشته باشم؟ پول اضافه، اصلا پول وقتی نباشه، من بانک اصلا برای چی؟ بانک هایی که محل انباشته شدن پول و به نظر من یکی از ارکان نظام ظالمانه هم سرمایه‌داری، کاپیتالیسم، و هم ارکان نظام اقتصاد مبتنی بر پول هستند، وجود نخواهند داشت که اونجا ذخیره بشن و برای عده انسان‌های نازنین از بیپولی بمیرند. در مورد بانک صحبت پیش من یه نکته مهمی هم در مورد بانک باز عرض کنم خدمتتون. وامی که بانک ها میدن بسیار بسیار ظالمانه است. چرا؟ چون پول رو از انسان‌های فقیر و نداری که میان وام میگیرند، به عنوان بهره از اونها میگیرند و به انسان‌های ثروتمند و پولداری که پولشون آوردن گذاشتن، پول اضافه دارن آوردن گذاشتن تو بانک، میدن به اونها. این نظام ظالمانه بانکی ماست در سراسر جهان. دقت فرمودید؟ من فقیرم، میخوام یه خونه بسازم، ماشینی بخرم، یه نیازمندی زخمی دارم که میخوام بهش بزنم، میخوام برم بانک وام بگیرم، مقدار وام میگیرم، بعد وقتی وامو پس میدم یک مقدار اضافه تر به بانک پس میدم. بانک اضافه تر منو چیکار میکنه؟ غیر از اینکه خرج خودش و کارمندانش اینا میکنه، یک انسان ثروتمند دیگری هست که غیر از اینکه مایحتاج زندگیشو میتونه تامین کنه، یک پول اضافه هم داره. اون پول اضافهشو برده گذاشته توی بانک، اضافه داره، نیاز به اون پول نداره. بانک
اون پول اضافه رو از من فقیر میگیره، به پول اون انسان ثروتمندی که پول اضافه داره به اون بهره میده، به اون پول اضافه میده. آیا از این ظالمانه تر میتونیم نظامی درست کرده باشیم بر روی این سیاره؟ نه، واقعا ظالمانه تر از این میتونیم، اصلا ظالمانه نه، غیر عاقلانه تر از این میتونستیم نظامی بسازیم بر روی این سیاره که پول رو از انسانهای فقیری که ندارند بگیریم بدیم به انسانهای پولداری که اضافه دارند. دوستان من، این عاقلانه است؟ عادلانش بماند. عاقلانه نیست. برای اینکه چهارچوب جامعه انسانی رو به پرتگاه سقوط داره میکشونه. انسان‌ها نفرت پیدا کردن از هم دیگه، انسان‌ها به هم نفرت دارن، از هم کینه و دشمنی دارن نسبت به هم. به خاطر همین عمل کرد